بودن و از 12 بعد همه میرفتن خونه. سکوت مطلق بود، هیچکی نبود. من 12 میرفتم تا 2، یعنی اون 12 ابوالفضل رو فکر کنم بشناسی فتحی. بله با همه هستی من آیه تاریکی است که تو را در خود تکرار کنان به سحرگاه شگفتنها و رستنهای ابدی خواهد برد. من در این آیه تو را آشیدم آه، من در این آیه تو را به درخت و آب و آتش پیوند زدم. زندگی شاید یک خیابان دراز است که هر روز زنی با زنبیلی از آن می‌گذرد. زندگی شاید ریسمانی است که مردی با آن خود را از شاخه می‌آویزد. زندگی شاید طفلی است که از مدرسه برمیگردد. advice, architects, design advice, single people give married friends tidbits from their sexual escapades. The next morning I woke up feeling rested and fabulous. I couldn't wait to go out and take in the spectacular view. Good morning. I just wanted to get you some muffins. Sure, right back. There he was. Full frontal friend. I miss the old times. Everyone was alone. Now I'm just starting to feel like I'm an outcast in the outcast. Oh, congratulations. Are you ready, sir? Morning. I was kidding. میمونه. نه اینطور نیست. کمک میکنه که اتفاقا بیاد بیرون و بعد حالا تو ادامه توضیح میدیم که چه اتفاقی میفته. نویسنده میگه شرم رو به سوء استفادهگر برگردونید. این شرم متعلق به اونهاست، نه متعلق به شما. تو همه این زندگی شما به اشتباه این شرم رو تحمل کردید. این شرم متعلق به کسیه که اون آسیب رو به شما زده و اون کس هر